بالاخره با پولای خوردم یه خونه رو پیش خرید کردم جنوب شهر. شبا تو کوچه‌اش میزنه سوفوره گشت فشار کم کرما مثل سیخ تو جونتن. چند تاشون کارگرای ته تکیلان، چند تاشون تو مغزم شنبه سمینار دارن. همیشه ساعت 2 شب مثل قدیما دلم سیگار و یه پنجره میخواد. اتاق بغلی یه دختر است خوشگل، موهای بلند و دم از پشتش. شام و نهارا رو با همیم کرما رو سرخ میکنه خوب میذاره مغز بخشه. تن جفتمون ملافه است، اون لباس عروسشه من کت شلوارم. شکمش داره گرد میشه کم کم، چند ماه دیگه منم دختر دارم. دیگه همه چند رنگن، دیدی تازه سال به سال فامیلو کمتر میبینی. واسه دعا و عشقایی که پنجشنبه میریخ مامان از خود جایزه لبخند میگیری. 14 ساعت روز و تو آتیشیم، 7 ساعت خواب، 3 ساعت پیش زن و بچه. چند تا دستمال زیر پتو جشت دخترم به دنیا. خب اون دفعه وقتی ازش شوشه رو بل نکردی؟ تو که هم پول داشتی همین مشکلاتو نداشتی. چشم سیر نمیشد. حاج آقا من دستمو زدم برگشتم. مرگ و زندگیم هیچ فرقی با آدم نمیکنه. چون من با 5 سال خلاف یه جوری زندگی کردم که شاه نکرد. من از دنیا هیچی نمیخوام. فکر مرگ و قبر و هرچی هم شما بگی کردم. ترسم هم ریخته ولی فکر اینجاشو نمیکردی نه؟ این یه کارو با من نکن. من با شما خصومت شخصی دارم. طرف حسابتون منم. با خونه بودم چی کار داری؟ رد کشیدم دورم خودم موندم و خودم کلم رد زدم اگه دور منه بگو چرا میخوان اینا منو پرم کنه. سر و تکون برگه میگه کاشتی گل میده یه رو ولی خوب میدونی که برا تو این دور و برا آب مینه. این زندگی دستش توی گر باید لمسش کنی. با هم همیشه رو مرزش دوید، کسی نمیشه با ترسیش گوینه. اینو یاد بگی قبلت دویدن، یاد بگی اینو همون تو که میدونی با چپ دست نمیده. ببینم اونی که پشتم خندیده، انگیزرم مفتستم میده. مهر از داره باز تفریده، مشتا محکم جنگیده. تا حالا سنگر جای پام نیست نه، فهمیدم که آنالیز کرد. خیلی وقت این روح وایستاده برای آزادی صف.